حالا شده حس کنی که همیشه توی شرایطی قرار میگیری که انگار کنترلی روش نداری. اینکه هر چقدر هم تلاش میکنی باز همه چیز علیه تو رقم میخوره. یا شاید گاهی حس کنی دیگران همیشه تو رو نادیده میگیرن و قدر زحماتت رو نمیدونن. در این قسمت از هیولا کوچولوهای درونم قراره یکی از تاریک‌ترین و پنهان‌ترین سایه ها رو بررسی کنیم. اگه تو هم میخوای این سایه رو توی خودت یا اطرافیانت پیدا کنی یا دوست داری شخصیت دیگران رو بهتر تحلیل کنی، تا آخر این ویدیو همراه هم باش. تو قسمت 1 مخفی ترین هیولات رو بررسی کردم. اگه هنوز قسمت 1 رو ندیدی میتونی الان ویدیو رو استوب کنی و بری قسمت اول رو نگاه کنی. اینجا کانال اومن تراپیه و ما در کنار هم فالوی خودشناسی که رویکرد روانشناسی دارن رو بررسی میکنیم. هر روز یک قدم به سمت رشد و آگاهی برمیداریم. برای همراهی با ما سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن. بذار ببینم چه سایه‌ای درونت هست که نمیدونی وجود داره اما داره زندگیت رو کنترل میکنه. کارت اول و دوم، تصویر کسی که خودش داخل تابوت خوابیده، انگار که شکست خورده، انگار دنیا بر علیهش توطئه کرده. اما یه چیزی این وسط عجیبه، اون هنوز زنده است. یعنی چی؟ سایه قربانی به این معنیه که تو گاهی ناخودآگاه خودت رو توی موقعیت‌های قرار میدی که در نهایت قربانی بشی. شاید فکر کنی که این دنیا همیشه ناعادلانه است و شاید یه بخش درونی از این نقش لذت میبره. افرادی که این سایه رو دارن مدام احساس میکنن که قربانی شرایط، دیگران یا حتی سرنوشتشون هستن. اونا فکر میکنن هیچ کنترلی روی زندگیشون ندارن و همیشه به دنبال کسی یا چیزی هستن که اونها رو نجات بده. کارت روی دک رو ببینید. توی 1000 تو از احساساتت گیر کردی، نمیدونی چطور راه پیدا کنی. چرا؟ شاید چون بخشی از تو نمیخواد راه خروج رو ببینه. آیا اغلب احساس میکنی که شرایط زندگیت خارج از کنترلته؟ آیا همیشه فکر میکنی دیگران بهت ظلم میکنن؟ آیا حس میکنی که بقیه باید بیان و مشکلات تو رو حل کنن؟ اینجا یه قفسه بازه. اما کسی که خودش دوچرخه زندگیشو میدونه هنوز تو همون مسیر ادامه میده. با اینکه یه پرنده سعی میکنه بهش هشدار بده ولی اون قصد خروج نداره، قصد تغییر مسیر نداره. یعنی چی؟ یعنی تو قدرت تغییر داری اما یه بخشی از تو انگار که میخواد از نقش قربانی بیرون نیاد. آیا بعضی وقتا از اینکه دیگران برات دلسوزی کنن حس خوبی میگیری؟ آیا وقتی مشکلی برات پیش میاد همیشه منتظر یه ناجی هستی؟ این کارت یه یادآوریه که تو مسئول احساسات خودتی، اما وقتی توی نقش قربانی فرو میری قدرت واقعی خودتو از دست میدی. در واقع دیگه هیچ کنترلی روی زندگیت نداری. چرا؟ چون توی قربانی دیگه شرایط اینا رو برات چیده، آدمای دیگه برات این کارا رو کردن، تو که نمیتونی هیچ تغییر بدی، تو اصلا اراده ای نداری. یادت میره که چقدر شخصیت خاصی داری که با اراده و توانایی خودت میتونی زندگیتو تغییر بدی. اینو فراموش کردی. فقط یه قربانی که شرایط هرچی باشه تو همونو باید زندگی کنی. گاهی این احساس قربانی بودن از گذشته میاد، از کودکی، از الگوهایی که والدینمون ایجاد کردن. اما الان وقتشه که ببینی آیا هنوزم باید اون نقش رو ادامه بدی یا نه؟ چطور میتونی مسئولیت بیشتری برای زندگیت بپذیری؟ چطور میتونی نقش یک قهرمان رو جایگزین نقش قربانی کنی؟ آیا حاضر هستی از این باور که همیشه دیگران مقصرن دست بکشی؟ این کارت بهت میگه که تو توانایی کنترل زندگی خودت رو داری. دیگه نیاز نیست منتظر نجات دهنده باشی.
تو خودت میتونی ناجی خودت باشی. این کارت با کمک کارت آخر یک سری راهکارهای عملی رو براتون ارائه میده. پس اینا رو یک کاغذ بردار و یادداشت کن. راهکار: به جای گفتن چرا همیشه این اتفاق برای من میفته، این سوالو بنویس. چون معمولاً موقعی که داری توی نقش قربانی فرو میری، اولین سوالی که میپرسی اینه: چرا همیشه این اتفاق برای من میفته؟ چرا این داستان تلخ همش برای من اتفاق میفته؟ انگار که تو تنها کسی هستی که داری این سختی‌ها رو تجربه می‌کنی. هیچ کس دیگه تو این 7 میلیارد آدم این دنیا این مشکل رو تجربه نکرده. به جاش بپرس چطور میتونم این شرایط رو تغییر بدم؟ مورد بعدی که باید یادداشت کنی: مسئولیت احساساتت رو بپذیر. هیچ کس وظیفه نداره تو رو شاد کنه جز خودت. پس هر وقت که یه جایی به این فکر کردی که خانوادم نمیتونن منو خوشحال کنن، دوستام نمیتونن منو خوشحال کنن، پارتنرم نمیتونه منو خوشحال کنه، این جمله رو بریز دور. همونجا سریع بگو من چی کار میتونم بکنم که خوشحال بشم، چون من مسئول خوشحالی خودمم. با توجه به این موقعیت چه انتخابی بکنم که من رو خوشحال کنه. تو باید اون موقعیت رو تغییر بدی. حتی اگه پارتنر داری یه اشتباهی میکنه، تو نمیتونی اشتباه اون رو تصحیح کنی، ولی میتونی یه تصمیم بگیری، مثلا در اون لحظه اونجا رو ترک کنی، چون این باعث خوشحالیت میشه. یاد بگیر که نه بگی. اینو هم یادداشت کن، بنویس: از خودت دفاع کن. بعضی وقتا قربانی بودن از اینجا میاد که مرزهای خودتو مشخص نکردی. پس زمانی که توی موقعیتی قرار گرفتی که داری مثلا یه درخواستی رو قبول میکنی، ولی انگار که دلت نمیخواد، انگار خوشت نمیاد، حس خوبی نداری به اون حس خوب توجه کن. سریع نه محکم بگو. اصلا به عواقبش کاری نداشته باشی، میخوای چه توضیحی بدی، حتی میگی اصلا هیچ توضیحی ندی، اوایل فقط شروع کنی به نگفتن جایی که حس بدی داری و مرزهاتو شروع کنی نشون دادن به دیگران. یادت باشه هیولا کوچولوی درونت همیشه منتظره که تو کنترلشو به دست بگیری. پس قربانی نباش، انتخاب کن که سازنده سرنوشتت باشی. حالا برام توی کامنت ها بنویس این سایه رو توی خودت یا اطرافیانت دیدی؟ این تازه شروع سفره. توی قسمت بعدی یه سایه دیگر رو کشف میکنیم که ممکنه بیشتر از چیزی که فکرش رو میکنی توی زندگی تاثیر داشته باشه. پس یادت نره کانال رو دنبال کنی، چون این داستان هنوز ادامه داره.